تکسلولی در ضمن ابتلا به تدریج کمال یافته شنوا و بینا شده است. الاعراف آیه 11. در حقیقت شما را خلق کردیم، سپس به صورتگری شما پرداختیم. این آیه برداشت قبلی ما را تایید می کند که خداوند ابتدا انسان را به صورت ساده آفرید، سپس آن را شکل داده به صورت کنونی درآورد. بنابراین از نظر قرآن خلقت انسان از همان خلقت تکسلولی اولیه شروع شده است. سوره نوح آیه 17. و خداوند شما را همچون گیاهی از زمین رویانید، سپس شما را به همان زمین باز می‌گرداند و بار دیگر شما را خارج می‌سازد. این آیات به خوبی نشان می‌دهد که ایجاد انسان همانند رویش گیاه از تکسلولی شروع شده و به تدریج رشد کرده تا به صورت کنونی درآمده است. همان گونه که مشاهده می‌کنید، این نظر تا حدود زیادی مشابه نظر تکاملی حیات است، اما چرا نظر بعضی از مفسران خلاف آن است؟ آل عمران آیه 59. همانا مثل عیسی در نزد خدا همانند آدم است که از خاک بیافریدش، پس بدو گفت بشو، پس شد. بعضی از مفسرین با توجه بدین آیه خلقت انسان را به اصطلاح کن فیکونی یا خلق الساعه می دانند، اما آیه بسیار روشن‌تر از این است که از آن بتوان چنین برداشتی مخالف آیات دیگر داشت. همان گونه که در ابتدای آیه آمده است خلقت آدم و عیسی مشابه بوده است. آیا خلقت عیسی از خاک بوده است؟ مسلماً خیر. پس تشابه این دو خلقت چیست؟ اگر در آیات مربوط به خلقت عیسی و انسان دقت کنیم، روشن می گردد که تشابه مربوط به دمیده شدن روح است. روح است که خارج از چارچوبه قوانین طبیعی عمل کرده، باعث به اصطلاح کن فیکون در عالم طبیعت، رحم حضرت مریم و همینطور جسم انسان اولیه می شود. کن فیکونی انسان پس از دمیده شدن روح را دکتر رستگار در کتاب مکانیزم فیزیولوژیک اثر روح بر مغز به تفصیل توضیح داده است. سوره صاد آیه 71 و 72. یاد کن هنگامی که خدایت به فرشتگان گفت که من بشری را از گل خواهم آفرید. پس آنگاه که او را به خلقت کامل بیاراستم و از روح خود در او بدمیدم، بر او به سجده در افتید. این آیات به خوبی نشانگر این موضوعند که خداوند انسان را در ابتدا از گل آفریده، سپس خلقت او را تکامل داده تا به صورت کنونی در آمده. بعد از آن در او از روح خود دمیده است. بنابراین اگر دمیدن روح باعث کن فیکون انسان شد، پس از تکامل جسمی او بوده است. این برداشت با کلیه آیات مربوط به خلقت انسان سازگار است. در اینجا ذکر نکته‌ای لازم است و آن اینکه هیچ برداشتی از قرآن صحیح نیست مگر اینکه با تمامی آیات در آن زمینه سازگاری داشته باشد. نص صریح قرآن است که در این کتاب هیچ تضاد و تناقضی نیست. بنابراین هر برداشتی که متناقض با آیه یا آیات دیگر باشد نمیتواند صحیح باشد. النحل آیه 65. خداوند از آسمان آبی فرستاد و زمین را پس از آن که مرده بود حیات بخشید و در این نشانی روشنی است برای گروهی که گوش شنوا دارند. سوره الزخرف آیه 11.
و آن کس که آبی به اندازه از آسمان فرود فرستاد، پس به وسیله آن سرزمین مرده را زنده گردانید، همین گونه بیرون آورده می شوید. قاف آیات 7 الی 9. و زمین را گستردیم و در آن کوههای بلند فرو افکندیم و در آن از هر گونه دلانگیز رویاندیم تا موجب بصیرت و تذکر برای هر بندی که رو به درگاه خدای می آورد باشد. و از آسمان آبی پربرکت فرستادیم و بدان باغها و دانه‌های درو شدنی برویاندیم. الجاثیه آیه 5. و در جایگزین شدن شب و روز و آنچه خداوند از آسمان از روزی فرستاد که بدان زمین را پس از مرگش بدان زنده نمود و وزش بادها، شواهدی است برای کسانی که تعقل می کنند. در این آیات چند نکته مهم وجود دارند. اول اینکه ریزش آب بر روی زمین اولیه باعث ایجاد حیات در آن شد. دوم اینکه این آب به اندازه بود. سوم اینکه این آب به زمین برکت داده و همانند روزی از آسمان بود. همانگونه که در مستند آمده است، آب به وسیله دنباله‌دارها بر روی زمین اولیه ریخته شد. در واقع بارش دنباله‌دارها بارش آب از آسمان بود. شکل این بارش بسیار مهم است. اگر این بارش کم یا زیاد باشد، ایجاد مواد حیاتی بر روی زمین امکان پذیر نیست. قرآن در 3 آیه بر ریزش به اندازه آب بر روی زمین اولیه تاکید می کند. از طرف دیگر دنباله‌دارها غیر از آب مواد عالی بسیاری همراه دارند که همانند روزی آسمانی باعث ایجاد مواد عالی حیاتی بر روی زمین و برکت آن شدند. البلد آیه 4. هر آینه انسان را در کبد آفریدیم. کبد به معنی وسط هر چیز، خصوصا وسط آسمان و شدت هر چیز، شرایط حاد و رنجاور است. همانگونه که در مستند مشاهده می شود، در مراحل اول و دوم مواد عالی در جو زمین در شرایط حاد و در اثر حرارت بالا و یا رعد و برق‌های شدید به وسیله 2 واکنش فیشر-تروپش و استرکر ایجاد گشته بر روی زمین می ریزند. الانبیا آیه 37. انسان از اجل آفریده شده است. به زودی آیاتم را به شما نشان خواهم داد، پس شتاب نکنید. اجل به معنی شتافتن، گل سیاه، خیک روغن و هرچه فربه و چرب مانند گوساله آمده است. اغلب مفسرین آن را به معنی شتافتن، عجله کردن گرفته آیه را بدین صورت معنی کردند که انسان از عجله آفریده شده است. همانگونه که ذکر شد، ما آن معنی از لغات را برمیگزینیم که با موضوع مورد بحث یعنی منشأ حیات مرتبط باشد. به همین لحاظ معنی گل سیاه چرب مناسبتر است. اگرچه این معنی برای گذشتگانی که با مسئله منشأ حیات آشنا نبودند بعید و دور از ذهن می باشد، اما جالب اینجاست همانگونه که در ادامه آیه مشاهده می کنید، گویی قرآن از این امر آگاه بوده، گذشتگان را از تعجیل در تفسیر آن برحذر نموده و درک آیات خود را به آینده موکول کرده است. همانطوری که در مستند آمده است، در مرحله اول مواد هیدروکربنی و اسیدهای چرب که در جو تولید شده اند با گرد و غبار جو بر روی زمین لایه گل سیاه چربی را ایجاد می کنند. الرحمن آیه 14. انسان از گل خشکی مانند سفال پخته آفریده شده است. این آیه چگونگی ایجاد آمینو اسیدها و پروتئین ها را به وسیله حرارت درون گل رس در مرحله دوم بر روی سطح زمین توضیح می دهد. همانگونه که آزمایشات فاکس نشان می دهد،
آمینو اسیدها در حضور گلروس و حرارت به پروتئین ها تبدیل می گردند. البته گلروس نقش های متعدد مهمی را در منشأ حیات بازی می کنند که ما در ادامه به آنها اشاره می کنیم. الصافات آیه 11 تا 14. از کافران بپرس که آیا آفرینش آنها دشوارتر است یا آنچه ما آفریدیم؟ ما آنها را از گلی چسبنده آفریدیم. تو در شگفت شدی و آنها مسخره می کنند و چون با آنها پند داده شود پند نمی پذیرند و چون آیتی را ببینند به مسخره می گیرند. این آیات در مورد نوع ترکیب فسفات‌های فعال در زمین اولیه است. همان گونه که در مستند آمده است بدون وجود فسفات‌های فعال امکان تولید مواد عالی حیاتی منتفی است. قرآن با طرح گل چسبنده یا نمک گراهام نوع فسفات فعال موجود در زمین اولیه را روشن ساخته است. نمک گراهام در روند واکنش‌های مرحله دوم ایجاد می شود. نکته جالبی که در ادامه آیات آمده است تعجب حضرت رسول و مسخره نمودن کافرین از طرح این موضوع است. سوال مهمی که در اینجا به ذهن خطور می کند این است که چرا خداوند چنین آیه‌ای را نازل کرده است؟ آیه‌ای که مورد تمسخر دشمنان قرار گرفته و رسولش را متعجب می کند. علت این است که فسفات فعال در ایجاد حیات نقش کلیدی دارد و لذا بدون روشن شدن نوع آن در زمین اولیه مدل منشأ حیات قرآن ناقص بوده و درک آن برای همیشه ناممکن می شود. لذا نزول این آیه اگرچه با توجه به سطح درک مردم زمان نزول مشکل ساز است، اما برای صاحب نظران در آینده کاملا ضروری و راهگشا است. عبس آیات 24 به بعد. انسان باید به غذای خیش بنگرد. ما آب فراوان از آسمان فرو ریختیم، سپس زمین را شکافتیم، چه شکافتنی، و در آن دانه را رویاندیم. این آیات در رابطه با مرحله سوم ایجاد مواد حیاتی است، زمانی که بارش باران شدت گرفته و آب در بلندی ها بر سطح زمین جاری می گردد. این آب در مناطق پست باعث شکافته شدن سطح سفالین زمین که در مرحله دوم شاهد ایجاد آن بودیم می گردد. آب در شکاف ها فرو رفته و در برخورد با پوسته سخت زمین به آب فشان تبدیل می گردد. الطارق آیات 5 الی 7. پس انسان باید بنگرد که از چه آفریده شده است. از آب جهنده‌ای خلق شده است که از بین سطح سخت و لایه‌های خاک بیرون می آید. این آیات به صورت بسیار زیبا مکانیزم و نقش آبفشان‌ها در ایجاد مواد حیاتی در مرحله سوم را توضیح می دهد. همان گونه که در مستند آمده است با افت دمای سطح زمین آب باران در مناطق مرتفع جاری شده و در شکاف‌ها فرو می رود. این آب در برخورد با سطح سخت و بسیار داغ زمین در مناطق پست حرارت دیده و فشار آن بالا می رود. آب داغ از بین لایه‌های خاک که در دوران‌های قبل ایجاد شده‌اند با فشار خارج شده آب فشان‌ها را ایجاد می کند. المؤمنون آیه 12. و به یقین انسان را از عصاره یا چکیده ای از گل آفریدیم. قرآن در 6 آیه خلقت انسان را از گل فرض می کند. در مقابل در این آیه انسان را نه از خود گل بلکه از چکیده ای از گل بیان می کند. کدام درست است؟ گل یا عصاره گل؟ اصولاً چه اهمیتی دارد که از کدام یک؟
اگر خداوند انسان را به صورت خلق الساعه آفریده باشد، چرا این همه از مواد مختلف نامفهوم و گاه متضاد نام میبرد؟ همانگونه که در مرحله دوم و چهارم دیدیم، کریستال های گلروس حداقل 4 نقش بسیار مهم در ایجاد مواد حیاتی دارند. اما مواد حیاتی از این کریستال ها تشکیل نمی شوند، بلکه در درون آنها ایجاد و حفظ می گردند. آب جوشان آبفشان ها در مرحله سوم این عصاره ها را از دل گلروس کنده با خود به سطح زمین می آورد تا در واکنش های بعدی شرکت کنند. المرسلات آیه 20: آیا شما را از آبی پست نیافریدیم؟ این آیه مربوط به آب درون آبگیرهای مرحله چهارم است. این آب سیاه رنگ و بسیار بدبوست. رنگ سیاه آن به علت وجود پلیمرهای سیانیدی و بوی بد آن حاصل گازهای سیانیدی، اوره، سولفور هیدروژن و آمونیاک است. در درون این آب پست مواد حیاتی بسیار مهمی مانند بازهای آلی و نوکلئوتیدها تولید می گردند. الهجر آیه 26: همانا ما انسان را از گل خشکیده همچون سفال، از گل بدبوی متغیر سیاه رنگی آفریدیم. این آیه مربوط به واکنش های شیمیایی درون لجنها در کرانی آبگیرهای مرحله چهارم است. سطح آب برکه های متعفن مرحله چهارم به علت تزریق متناوب آبفشان ها مرتباً افزایش و کاهش می‌یابد. بدین صورت لجنهای کرانی آنها نیز مرتب خشک و خیس می‌گردند. در زمان خیس شدن نوکلئوتیدهای ایجاد شده در درون برکه ها در کرانی آنها با آرایشی منظم به سطح گلروس می‌چسبند. در زمان خشک شدن لجنها مواد عالی درون آنها یعنی نوکلئوتیدها به یکدیگر ملحق شده پولینوکلئیدها را به وجود می آورند. از سجده آیه 7 و 8: او همان کسی است که هر چه را آفرید نیکو آفرید و آفرینش انسان را از گل آغاز کرد، سپس نسل او را از چکیده ای از آب پست قرار داد، پس او را کمال بخشید و از روح خیش در وی دمید. همان گونه که در مورد تین یا گل رس دیدیم، همه مسنون یا گل سیاه متعفن نیز به صورت مستقیم به مواد حیاتی تبدیل نمی گردد، بلکه عصاره‌ای از آن که همان پپتیدها، پولینوکلئوتیدها و فسفولیپیدها باشند برای ایجاد حیات به کار گرفته می شوند. آیات 1 و 2 سوره الانسان. بسم الله الرحمن الرحیم. آیا بر انسان روزگارانی طولانی نگذشت که چیز قابل ذکری نبود؟ ما انسان را از نطفه مختلطی آفریدیم که می آزمودیمش تا سپس شنوا و بینایش ساختیم. در آیه 2 نطفه اولیه حیات را در ساده ترین شکل آن امشاج یعنی مرکب و مختلط می داند. همانگونه که در مستند دیدیم، این تصور برخلاف تصور دانشمندان از حیات اولیه می باشد که از نظر آنها بسیار ساده بوده است. اگرچه تولید و تجمع تمامی مواد مورد نیاز حیات در یک مرحله و در یک محیط ایدئال می باشد، اما به علت پیچیدگی و مشکل بودن آن دانشمندان را تصور بر این است که حیات اولیه فقط شامل یکی از 3 ماده پپتیدی، نوکلئیک اسیدی و یا لیپیدی بوده است. مدل ارائه شده به خوبی قادر به توضیح چگونگی ایجاد تمامی این مواد و سپس تجمع آنها در مرحله 4 در یک محیط می باشد. این نکته یکی از نقاط قوت مدل قرآن در مقابل دیگر نظرها
در مورد منشأ حیات است. المرسلات آیات 25 الی 27. آیا زمین را جمع کننده و به خود گیرنده قرار ندادیم، چه در حالت زنده و چه در حالت مرده، و در آن کوههای استوار و بلند قرار دادیم و آبی گوارا به شما نوشاندیم. پس از پایان دوره 4 و شروع مرحله حیات بر روی زمین، بمباران شهاب سنگ ها و دنباله دارها اگرچه کاهش یافته اما به هیچ وجه قطع نشده است. به عبارت دیگر، زمین چه در حالت مرده و چه در حالت زنده این اجرام آسمانی را به خود جذب می کند. همان گونه که دیدیم شهاب سنگ ها موجب ایجاد کوههای عظیم اولیه و دنباله دارها موجب ریزش آب و ایجاد حیات بر روی کره خاک هستند. المرسلات آیات 20 الی 23. آیا شما را از آبی پست نیافریدیم؟ پس آن را در جایگاهی محفوظ قرار دادیم تا مدتی معین. ما قدرت این کار را داشتیم، پس ما قدرتمند خوبی هستیم. پس از پایان دوره 4 سلولهای اولیه بر روی زمین شکل می گیرند، اما به علت ادامه ریزش شهاب سنگ ها ادامه حیات آنها با تهدیدات جدی روبروست. برخورد شهاب سنگ ها چنان شدید است که هر کدام می تواند دریاهای اولیه را به صورت کامل بخار و خشک کند. بسیاری از دانشمندان را عقیده بر این است که حیات بعد از توقف کامل بمباران شهاب سنگ ها بر روی زمین شکل گرفته است، اما شواهد غیرقابل انکاری از وجود حیات قبل از پایان ریزش شهاب سنگ ها بر روی زمین اولیه وجود دارد. این آیات و همچنین آیات 12 و 13 سوره المؤمنون به خوبی روشنگر توجه قرآن به این مشکل و چگونگی حل آن در زمین اولیه است. همان گونه که دیدیم حیات اولیه در کنار منافذ هیدروترمال در کف آبگیرها و دریاهای اولیه شکل گرفت. شواهد غیرقابل انکاری روشنگر این حقیقتند که قدیمی ترین گونه های حیات اکستریموفیل ها یعنی باکتری های درون منافذ هیدروترمال می باشند. برخورد شهاب سنگ های اولیه به هر صورت و شدت قادر به محو منافذ هیدروترمال از بطن زمین اولیه نیستند. همان گونه که آیه 22 المرسلات میگوید حیات تا مدتی معین، یعنی تا پایان ریزش شهاب سنگ ها در کنار منافذ هیدروترمال این جایگاه امن قرار داشت و پس از آن در تمامی سطح دریاهای اولیه گسترده شد. هدف ما از به نمایش کشیدن منشأ حیات از بین تمامی مسائل ناشناخته علمی از یک طرف، نشان دادن تسلط قرآن در تبیین پیچیده ترین آنها و تأکید بر قدرت این کتاب در حل دیگر ناشناخته های علمی است. از طرف دیگر نشان دادن گستره بیان قرآن در علوم تجربی است. اگر قرآن قادر به حل مشکلی است که ظاهراً ربطی به هدایت بشر ندارد، به طریق اولا قادر به حل مشکلات در تمامی زمینهای تجربی است که مربوط به هدایت بشر در زندگی فردی و اجتماعی اوست. در نهایت منظور ما از نشان دادن قدرت قرآن در حل پیچیده ترین مشکل علمی افزایش افتخار و تکبر مسلمان در مقابل دیگر ادیان نیست. همان گونه که هدف قرآن در بیان منشأ حیات نشان دادن قدرت خداوند در خلقتی دیگر است. هدف ما هم این است که همگی یادآور می‌شویم که زمان در گذر و زندگی کوتاه و قیامت در پیش. خردمند را
اندیشه‌ای باید. کلاً بحث منشأ حیات خب بحث بسیار پیچیده‌ایه. منشأ حیات بزرگترین مسئله